موضوع دغدغه های مردم تا چه اندازه در اظهارات کاندیدا مشاهده می شد امروز؟ می دونیم که مناظره امروز برمیگشت به دغدغه های مردم. چقدر تناسب داشت صحبت هاشون با دغدغه های مردم؟ درود بر شما و بینندگان این برنامه. در مناظره امروز، مناظره سوم و همینطور دو مناظره قبلی که داشتن، بسیار از سطح پایینی، یعنی مناظره خیلی در سطح پایین بود و در این قسمت هم که دغدغه‌های مردم بود، از جمله مثلا مسئله کرونا، مسئله گرانی، حتی در جایی که می‌خواستن استدلال بکنن، آقای همتی اشاره می‌کرد که گرانی وجود نداره، تورم وجود داره. یعنی اینجا حتی ایشون رابطه بین گرانی و تورم رو انگار نمی‌دونه و میخواد ایشون رئیس جمهور بشه. یا مثلا شخصی مثل رئیسی اونجا مطرح میکنه که اگر من نبودم شما چه حرفی برای گفتن داشتید، شما باید برنامه داشته باشید، اما خودش هیچ برنامه‌ای نداره. و به درستی یکی از کاندیداها بهش اشاره کرد که اگر اشتباه نکنم باز خود همتی بود، که شما میخواین فکر میکنید که جامعه زندانه، نمیشه مثل زندان اداره کرد. اتفاقا من میخوام بگم که آقای رئیسی رو کاندید کردن که جامعه رو مثل زندان اداره بکنه، و اون چه که باید باشه واقعیتش اینه که فقط اگر هم صحبتی، اونم در سطح خیلی پایین کردن، قول قرارهایی است که عملا اینها قادر به انجامش هم نیستن. از جمله مثلا فرض کنید در بخش گرانی، در بخش مسائل به اصطلاح مسکن، هیچ اینا اصلا هیچ برنامه‌ای ندارن برای مردم. در بخش زنان مثلا فرض کنید آقای رضایی بحثش اینه، فکر میکنه که زنان ماشین جوجه کشی هستن و میخواد به اصطلاح پول بده به زنان خانه‌دار که بچه بیشتر بزن. و متاسفانه اون چه که توقع میرفت از این که یک انتخابات واقعا یک انتخابات آزاد باشه، هرگز در جمهوری اسلامی این اتفاق نیفتاده و همیشه کاندیداهای مورد نظر بوده که کاندیدای مردم نیستن، به خواستای مردم، که یکی از خواستای اساسی مردم وجود کاندیدای مردم در این جمع هست. حال مقدم کوتاه فرصت داریم، در بخش از مناظره شاهد یه جنگ لفظی، یا شاید اونجوری که آقای رضایی گفتن یک شاید جنگ زرگری میان کاندیدا بودیم، به ویژه میان همتی و رئیسی. این دو قطبی سازی تا چه اندازه بر مشارکت مردمی میتونه تأثیر گذار باشه؟ ببینید تصمیمشون رو مردم گرفتن. مردم به خاطر اینکه همیشه بین بد و بدتر بر اساس آزمون و خطا شرکت میکردن، این بار دیگه عزمشون رو راسخ کردن و نگفتن به رأی دادن. حالا ما بعد ببینیم آخرین روز چه خواهد شد، ولی من فکر میکنم که این همون مردم به صورت بسلاح خوبی به کار بردی، جنگ زرگری، و قبلا هم این مسئله بوده. دعوایی که همیشه ما دیدیم در مناظرهای قبلی، در دورهای قبلی هم احمدی نژاد با آقای موسوی همین درگیری و به صلاح مشاجره لفظی رو داشتن، و من فکر میکنم که تأثیر چندانی روی رأی دادن مردم این مشاجره ها نداره و مردم میدونن که اینها همون، حالا به نوعی اگر جنگ زرگری هم نباشه، ولی راه به جایی هم نخواهد برد و مشکلی از مردم رو حل نخواهد کرد. تشکر میکنم. همراه بودیم با رضوان مقدم، پژوهشگر و فعال حقوق بشر از دالاس. متشکرم.